سرچشمه تامین آبیاری کنی زمین‌های کشاورزی شهر حصار این دریای خانقاه و کانال حصار بودند. برای آبیاری میدان‌های کشت 39 شبکه آبیاری با طول درازی 211 کیلومتر خدمت می‌رساند. با نامساعد آمدن فصل زمستان و کمبارش شدن هوا در وادی حصار، تمام خواجگی‌های خرد و میانه زمین‌های کشت تیرماهی را آبیاری می‌نمایند. من در اینجا 3 نسوس خب با کار آماده است. از همین 2 تاش رو ریمون کرده برو وردن. من سیومش هم کار کردن که من همین روزای نزدیک از چیز میبرو، از تعمیر میبرود و کار آماده است. ما برای یخوبمانی، برای آب ماندن غله‌ها الان تیاری دیده ایستادیم که از سببی که سال قاق آمد ما با آب باید خشک آمد، برای همین با آب برآوردن در کار غله رو، برای همین حرکت کردیم که غله رو با آب تامین کنیم و زمینا رو یخوب مانیم. عین حال کارهای اگرتکنیکی و آبیاری زمین‌ها در خواجگی‌های خرد و میانه شهر از جمله در خواجگی به نام عبدالرؤوف یوسفوف، به نام لطیف مرادوف و کارخانه وادی تعلیمی تجربی حصار نزد دانشگاه اگراری جمهوری تاجیکستان متشکلانه جریان دارد. از مشاهده‌های چندین ساله ما می‌دانیم که در وادی حصار بسیار سال‌های قبلی با این مهلت علاقه 300 تا 400 میلیمتر بارشات با قید گرفته میشد. متاسفانه چیزی که ما آگاهی داریم تر ماه سال 2017 و من ماه اول سال 2018 رفته ایستاده است، مقدار بارشات به‌نهایت مخصوصا در وادی حصار و مخصوصا در شهر حصار نسبت سال گذشته کم شد. باید دست گویم که کشاورزان شهر حصار با این گونه انجقای طبیعت، با این گونه مشکلات طبیعت نه یک بار دو بار دچار شدند و من باوری دارم که از هدایت‌های اساسگاه صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام رحمان پرزیدنت محترمون کشاورزان روح الهام تازه میگیرند و من باوری دارم که کار رو در اساس موافق با وضعیت امروزه کشاورزان تشکیل نموده و اون دورنمایی که نسبت استحصال محصولات ما پیش بینی داریم برای تامین امنیت عضوخواری مملکت اون رو با شرفانه اجرا میکنند. باید یک چیز قید کنم که از روی طلبات اگرتکنیکی ما میدونیم که برای نشونمای هر یک گونه زراعت یا برای مهلت گذراندن کشت البته نمی لازمی در کار است و امروز متاسفانه در اکثریت زمین های ما همون نمی نیست و ما چیزی که در اول قید نمودم با این مقصد با مقصد زمین نمی علاوه که تامین کردن ما حاضر تصمیم گرفتیم که من علاقه این کارها رفته ایستاده است. در اکثریت زمین ها ذخیره برای بحر ذخیره نمودن نمی با زمین ها مقداری بودگی آب ثمرانک استفاده برده با زمین ها آب مانده ایستادیم، چیزی که در محل البته در بسیار جاها البته با واسطه استفاده بردن پایگاهی آبکشی. از جانب مسئولین با مقصد بهتر نمودن حالت ملیارتیوی زمین‌های آبیاری شونده کشاورزی و بلند برداشتن محصولات 50,000 متر کوبی با طول درازی 23,000 متر زهبور و زهکشات تازه کرده شدند. 72 گکتار زمین‌های کشاورزی که حالت ملیارتیوی غیر قناعتبخش داشتند به حالت قناعتبخش برگردانده شد.